نگاهی عمیق به تقویم سر رسیدش، فهمید وقت تفریح سر رسیده. سردرگم تو کوچه ها سرگردون، کاش میشد خدا قدیما رو برگردون. گذشته هایی که تو زمان حال مرده، جوونی که تو چشماش فرد سال خورده. و اون قربانی منم که حالا تقریبا باختم، از آدمای اطرافم اهریمن ساخت. از پدر مادر هیچ خیری وقتی من نبینم، انتظار داری دیگران و اهریمن نبینه. عشقو از کجا ببینم من با دوتا چشه، از پدر مادری که میخوان جدا بشن؟ به ما که رسید دنیا دهم باز کرد، درد و ریخ رو سرم و منو برانداز کرد. من تو دلم از شما داشتم تصویر با هم، تیکه پاره شدم از این تصمیم ناهم. وقتی دنیا اینو میخواد که مخصوصم بسوزم، چی کار کنم دلمو با نخسوزم بدوزم؟ دفع منم که دارم شما رو نصیحت میکنم، من یه مردم که دارم دائما وصیت میکنم. یه بارم دنیا رو از نگاه من ببینی، یه بارم شده پای صدای من بشینی. بیاین به خاطر من یه راه حل بچینی، بیاین دستامون رو در کنار هم بگیری. یه بار دنیا رو از نگاه من ببینید، یه بار پای صدای من بشینی. بیاین به خاطر هم یه راه حل بچینی، بیاین دستامون رو در کنار هم بگیری. میخوام بدونم شما چه کاری برام کردین، به جز این که فردای منو خراب کردین. نمیخوام برم پی مواد و خلاف سنگین، ولی به خدای خط صاف نوار مقسیم. نه ناله نه داد و هوار نداره تأثیر، دوای شبای تبام تمام مستی. منو یادتون رفته خیلی حواس پرتی، امید من شما نقشه برام کردی. من دیوانه وار تشنه نوازشم، نمیخوام منو دعا کنین تو نوازشم. تو خواسته هامو همه نیازا رو دیدی، بگو جواب این فرزند بیازار رو میدی. بابا تو بوت منی، یعنی تو خود منی. حال میکنم وقتی میبینم دور همین، بدون شما تنها و دریغ از یه دوست به خودم میگم که تو آتیش حقیقت بس. یه بارم دنیا رو از نگاه من ببینی، یه بارم شده پای صدای من بشینی. بیاین به خاطر من یه راه حل بچینی، بیاین دستامون رو در کنار هم بگیری. یه بار دنیا رو از نگاه من ببینی، یه بار پای صدای من بشینی. بیاین به خاطر من یه راه حل بچینی، بیاین دستامون رو در کنار هم بگیری. خیلی وقت این سوال توی مغزم از قدیم، چرا رفتین تو محضر لعنتی؟ سوال که نه کلی عقده تومه که توی شبای تنهایی مثل جغد شومه. من یه جوون ضعیفم، دلم بی‌طاقت هنوز. چرا اینجام وقتی نداشتین لیاقت من؟ باشه بالا سر منم یکی هست، ببین منو از خدا گرفتی، میخوای به کی پس بدی؟ این جماعت گرگ این امانت توست، ما در این ثمر بیداری شبانت خود. چقدر جلوی دیگران بخوام رازداری کنم، چقدر من توی دستای شما پاسکاری شدم، چقدر از ترس بعد جدایی توهم بگیرم، چقدر دیگران منو به چشم ترحم ببینه. منو ببین یه بیمارم، یه بیتاب، یه غریب، بچه نیستم واسه گریه هم یه تیتاب بخری. ما در قصه هات بودم واسه ما دوای درد، آخرش میمردن همه یه آدمای بد. با طلاق شما منم میشم آدم بده، بیا خوبی کن و بد بودن یادم نده. نه که فکر کنین تو این قصه بد شدم، نه اصلا شاید نباید این حرفا رو میزدم. شاید جدایی تنها راه نجات زندگیتونه. شاید به جایی رسیدین که نمیتونین با هم ادامه بدین. شایدم